تصور کنید ساعت 2 شب از خونه میزنی بیرون برای قدم زدن، ولی یه مرد رقصان که انگار مست کرده کم کم به سمت شما میاد. چه حسی بهتون دست میده؟ سلام. خوش اومدی به یک ویدیوی دیگه با من. امروز تصمیم گرفتم که در مورد یک موضوعی باهاتون بحث کنیم که یک نمونهش رو توی کانال هستش، میتونید برید تو پلیلیست ها کریپیپاستایی رو بزنید و ببینید. این یکی دیگه از شخصیت های کریپیپاستایی هست که من میخوام برای شما بازش کنم و با هم دیگه موشکافی کنیم و ببینیم از چه قراره. امروز برگشتیم تا بتونیم دوباره پرقدرت شروع کنیم این کار رو و دوباره ویدیو گذاشتن، اما به شرطی که حمایت کنید و ویدیوی من رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا هر موقع من ویدیو گذاشتم شما اولین نفره باشید که اون ویدیو رو میبینید. بریم سراغ ویدیو. امروز میخوام در مورد یکی از اون شخصیت های کریپیپاستایی صحبت کنم که مرد خندان نام داره. همه چیز به یک پست کاربر ردیت برمیگرده که اون ادعا داشته موقعی که ساعت 2 شب بیرون بوده اون رو دیده و حتی مرد خندان اون رو تعقیب کرده و تا خونه‌شون اومده. اون در این پست گفته که من 4 سال هر شب به بیرون در می اومدم تا قدم بزنم و کل این 4 سال هیچ ترسی نداشتم تا اینکه یکی از شبها هم اتاقیم خوابید و من هم که حوصله‌ام سر رفته بود به بیرون رفتم. آن شب خیلی خلوت بود و خیلی ترسناک. وقتی قدم می زدم دیدم مردی که لبخند عجیبی روی صورتش داشت و کت قدیمی تنش بود و انگار مست کرده بود داره رقصان به سمت من میاد. رفتم اون سمت پیاده رو تا اون مرد به سمت من نیاد. وقتی قدم می زدم تصمیم گرفتم پشتم رو نگاه کنم و وقتی برگشتم دیدم اون داره با قدم های بلند به سمت من میاد. من همونجا خشکم زده بود و وقتی به من رسید ازش پرسیدم از من چی میخواد و اون به طرز عجیبی سرش رو انداخت پایین و رقصان به خلاف جهت من رفت. من نفس راحتی کشیدم و برگشتم و دوباره قدم زدم، اما یک لحظه احساس کردم که کسی داره دوان به سمت من میاد. وقتی برگشتم و دیدم اون مرد داره به سمت من میدوه و من که خیلی ترسیده بودم سریعا به سمت خونه حرکت کردم. بعد از پست کاربر ردیت یک ویدیویی در یوتیوب منتشر شد که به همون تایتل مرد خندان بود که بد نیست ما با هم دیگه بریم ببینیمش. بریم ویدیو رو ببینیم. مردی که دارم حالا من به خاطر اینکه ویدیو کپی رایت نخوره ریاکت میکنم، بله میذاشم خودتون میدیدش. واقعا نمیترسه، خیلی کاره. ساعت 2 شب اما خیلی حال میده. یه مرد رقصان خوشحال خندان داره میسه. یه خورده میترسه، میره اونور پیاده رو تا بعد از اینکه رفت اونور پیاده رو یه نگاه میندازه، یعنی که اونجوری وایساده میره. تصمیم گیره پشتش رو نگاه کنه. او خیلی بده. یا خدا خیلی بد میشه. همونجا خوشش زد. من هم بودم خوشم. من
من بودم فرار میکرد، چون همچین جرأتی نداشت. باسم بیاد. یا خدا، چجوری واسه اینجا بهش میگه از من چی میخوای؟ میره. یه نفس راحت میکشی. منم بودم. میبینی که بعد ریده سر جاش. یا خدا. یا خدا. چه دل و جرأتی داره. حالا یه نگاه میندازه این بر اون ورش، ببینه یه موقع این طرف اون طرفش نباشه، پشتش نیست، پشتش نباشه. یا خدا. خب این بود از این ویدیویی که توی یوتیوب منتشر شده بر همین موضوعی که کاربر ردیت گذاشته بوده، و اینکه به نظرتون این و تئوری که اومده گفته که این ویدیویی که دیدیم بر اساس همون پست کاربر ردیت بوده. حالا به نظر شما چطور؟ خلاصه این بود از ویدیوی امروزمون. اگر میخواید ویدیوهای بیشتری از من ببینید لطفا حمایتم کنید تا بریم بالا و به 1000 تا سابسکرایب برسیم. و اینکه همین، ممنون که این ویدیو رو تا آخر نگاه کردید. بدرود.